به نام خدا و با سلام خدمت شما بینندگان عزیز و اعضای محترم کانال، با یک ویدیوی دیگه در خدمت شما هستیم در مورد جنایت و کودتای 23 سنبله. خوشحال میشیم که ویدیو را لایک و کانال را هم اگر تا حالا سابسکرایب نکردین سابسکرایب کنید. کودتای 23 سنبله 1373 یکی از خونین‌ترین و زیانبارترین جنگ هایی بود که توسط عبدالعلی مزاری و گلبدین حکمتیار در غرب کابل بر مردم ما تحمیل شد و زیانها و خسارتهای جانی و مالی زیادی بر جای گذاشت که بر اساس احتراف عزیز رویش 8500 نفر در این جنگ خونین از مردم ما کشته شدند و هزاران نفر دیگر زخمی و ده‌ها هزار نفر هم آواره گردید و خانه های زیادی از مردم فقیر غرب کابل هم در اثر این جنگ ویران شدند. کودتای 23 سنبله یک نقطه تاریک و سیاه دیگر به کارنامه عبدالعلی مزاری اضافه کرد. یکی از خسارت های مهمی که ما در این جنگ دیدیم تپه اسکات بود که به دست نیروهای حزب اسلامی افتاد. این جنگ که با طراحی و پلن مزاری و با همکاری گلبدین حکمتیار و جنرال دوستوم بر مردم ما تحمیل شد، خسارت های بیشمار را بر جای گذاشت که اکنون ویدیوی مستندی از این جنگ خونبار را با شما در میان میگذاریم. ببینید و قضاوت کنید. در باید اسلامی مشترکن، چون عملیات مشترک بود، در سهام مشترک داخل شدیم و کسایی که با کمونستا ائتلاف کرده بودن و نمیخواستن که ملت ما و مردم ما آرام باشه، اونا از اینجا شکست خوردن، منطقه را ما تسلیم شدیم. بس انشاءالله که به توکل خدا جای دیگه را ما به زودترین وقت فتح خواهد کرد. که اینجا کجا هست؟ اینجا ریاست پنج هست. اینجا از نیروهای دشمن تلفات داشته. تلفات؟ تلفاتش خود زیاد شد سبی نمی مردایش هم بلن جای بجا است، پامیری هنوز هم در کنج کنار است. یه نه سر به سرش معلوم نمیشه، در هر اتاق میری 20 نفر 10 نفر 15 نفر اینه کشتایش مردایش هنوز هم پیش ما ماند. کل تو زانت معرفی تو؟ نه ما در طبقه دوم یکی از تعمیرات ریاست پنج هستیم و به اثر شدت فایرها تمام ساختمان تخریب شد. در تصاویر که پیل نبیده است تقریبا تلفات از اینا تقریبا با 120 پنیست و دیگه برای همه تقریده است. ببین که اینجاست تلفاتش 120 نفر است و در هر بلاک افتیده است. خیلی مقاومت کردن، بعد از مقاومت شکست خوردن و گم شدن. بیخی زیاد نفرشان دستگیر شده، فعلا پیش ماست. چقدر نفر شما اسیر دارین؟ تقریبا دارم به تعداد 210 نفر. 210 نفر؟ 210 نفر. خودتون معرفی نکردین برام؟ اسم ما ضابط محمد نواب احمدزی، ولایت لوگر، ولسوالی ادرا. چون که مشاهده میکنیم فعلا دادیست نیروها و جزوتامای حزب وحدت اسلامی و حزب
قبلا اینا وقتی که در اینجا جایگزین بودن در این موضع قرار داشتن، این مردم منطقه همه اهالی که در چهار طرف از اینا بودن از دیست از اینا همیشه در عذاب بود، همیشه از خانهاشون فیر میکرد، نمیمان که مثلا سر بام خانه خود برای یک کاغین میکردن، یک باغ خدا و داری میکردن، زمین داری میکردن، هر کاری بخاطر ازی که اینا همیشه مردم زیر عذاب خود قرار داده بودن، مردم هم به اساس شکایت مردم کتاب الاخره این نیروهای وحدت اسلامی و نیروهای حزب اسلامی افغانستان هر دویشان با یک عملیات مشترک از همین استقامت جنوب بالای از همین منطقه عملیات شروع کردن و این منطقه را از لوس وجود ناپاک از اینا پاکسازی کردن و فعلا ما از مردم از این منطقه از همین کسایی که در چهار طرف از این سیاست پنج و شفاخانه نور و نوایسته اینا که مسکن دارن خانه اول هستن از اینا خواهش میکنیم که بیاین، همونطوری که مشاهده میکنن که منطقه در دست ماست و امنیتش به کلی تامین است، میتونن که زندگی آرام خود اینجا سپری کنن. شکر شما گفتنی دارن برای ما؟ بله آقا، گفتنی ما ایست که چند قبل در بالای از این موازی ما نفره شورانیزار با همکاری مشکل ترک کمونستا تحت فرماندهی جنرال مومن جز به یک سلسل عملیات زده بودن که بالاخره عملیات شو ناکام شد، با مجاهدین حزب اسلامی افغانستان با مجاهدین حزب وحدت یک جا به صورت برادرانه بالای موازی از یاد دوباره از خود دفاع کردن، بالای موازیشون حمله کردند و منطقه را از پیششان گرفتند و بالاخره مجبور به فرار شدند، موازی خود اعلا کردند و فرار کردند، چیزشان از بین رفت و چیزشان به طرف خانه بود و فعلا منطقه تاکیمتش به دست حزب اسلامی و وحدت اسلامی باشد که شما فعلا هم میبینید که مجاهدین در اطراف از ریاست پنج کلگی جاگزین شدند و موازی خود را تعیین کردند. تشکر. اینطور از یکی با مگه مهمه ایم عملیت بکلو خانه سرک دارالامان هستیم و همچنان که میبینید تعمیر به کلی از بین رفته و در چند قدمی آن نیز ساختمان در آتش دود میسوزد و نجیب الله منگل مقصد مربوط کندک گرچه ما خوب در این ساحه آشنایی نداریم ولی کسی هم نیست که ازشان بپرسیم. تانک سوخته ای را میبینید که از
نیروهای قبلی جا مانده است و در این تعمیر هیچ کسی را ما نمی‌بینیم. کلینیک تعمیرهای کلینیک حیوانی است و در اینجا نیز کسی را ما نمی‌بینیم. وزارت دفاع معاونت ساختمانی وزارت دفاع مستقر در سرک دارالامان در چند صد متری قصر دارالامان تا کنون مشاهده کردید. ما از وزارت آب و برق تا نزدیکای قصر آمدیم و دیروز شاهد انفجار عظیمی در این نقطه بودیم که تیاره بمب‌هایش را می انداخت. همان گونه که در این ویدیو مشاهده فرمودین، می بینید که نصرالله پیک خبرنگار حزب وحدت با کمال وقاحت و با شادمانی با نظامیان و فرماندهان حزب اسلامی مصاحبه می کند. با آنها هم میگوید که ما بیش از 120 نفر از نیروهای حرکت را کشتیم و بیش از 200 نفر را اینجا اسیر گرفتیم و خبرنگار حزب وحدت هم از این مسئله ابراز رضایت و شادمانی میکند، هرچند که طرفداران مزاری میگویند که جنگ های حزب وحدت هم دفاعی بود، از این خاطر نمیشه مزاری را محکوم کرد. اما حتی اگر بپذیریم که بقیه جنگ های حزب وحدت دفاعی بوده و حزب وحدت مجبور به دفاع گردیده، کودتای 23 سنبله و جنگ خونین 23 سنبله و تنها همین ویدیو برای محکومیت آقای مزاری کافی است. در آخر هم از شما دعوت میکنم که ویدیو را لایک و کانال را سابسکرایب نمایید. همچنین نظریات، پیشنهادات و انتقادات خود را در پای ویدیو کامنت نمایید. تا ویدیوی بعدی، خدایا رو نگهدارتون.